جامعه افغانستان از بعد فکر ما تولد شدیم به یاد دارم سنین ما قد میته و از اوفی شکل ما تاریخ هم زنان مطالعه کردیم همیشه با یک موضوع سرکوب ما مواجه بودیم و تاریخ افغانستان وقتی شما مطالعه میکنین تاریخ پدر سالاری مرد سالاری هست و زن با آن چیزی که شاید باید میبوده به حقوق زن پرداخته نشده. حتی زمانی که ناتو آمریکا 20 سال در افغانستان حضور داشت، افغانستان پارلمان داشت، ریاست جمهوری بود، زنان در پارلمان حضور داشت و زنان در سیاست حضور داشت و اما باز هم حقوق زنان بود، حتی در قانون اساسی خود افغانستان حقوق زنان بود، یک چالش بود برای حقوق زنان. و زنانی هم که من بر شما ذکر کردم که در عرصه سیاسی فعال بودن، زنان بر محوریت موضوع زن نمیچرخیدن به خاطر که این زن خودش نبود، به خاطر که زن در حاشیه بود و زنایی که انتخاب شده بودن آمده بودن انتخاب شده بودن، نمیگم که این زنان انتخاب کرده بودن زنان دیگه، کیها انتخاب کرده بودن زنان احزاب سیاسی که در داخل افغانستان است و احزاب سیاسی کیا بودن، جنگ سالارهایی بودن که خودشان به نوحی مثل گروه طالبان بودن و خشونت‌های را در دوران خود بر روی زنان داشته، از قبیل تجاوز، لت و کوب. حتی ما شاهد این قضایی هستیم که خود همین جنگ سالارا در کابل و سایر ولایت افغانستان دختران دانشگاهی را به زور بردن و عقد خود در آوردن و خیلی از دختران دانشگاهی را تجاوز کردن رویش. ما شاهد بودیم که چقدر زنها را اعذاب سیاسی در افغانستان، مثلا یک گروهی برای گروه دیگر وقتی با هم درگیر جنگ می شدن، این گروه غالب بود، گروه مغلوب زنانش سینه های زنان را بریدن، حتی زنان عامله را شکم هایشان را پاره کردن، خشونت های زیادی بودن و این زنان آلایی که بر قدرت آورده بودن کیها انتخاب می کردن. این متاسفانه وقتی که آمریکا آمد در بن نشست و این نشست بن که ها را روی قدرت آورد، جنگ سالارهایی که جنایت کرده بودند مثل گروه طالبان، تاریخ افغانستان شما رقم بزنید، این جنگ سالارها خیلی جنایت های زیادی را کردند و دقیقا همین جنگ سالارها بر حکومت آمدن، شدن والی، شدن معاون والی و شدن وکیل پارلمان و قدرت اصلی به دست همین جنگ سالارها بودند که طالبان که آمدن این جنگ سالار را پس زدند و تمام پروژه هایی که آورده می شد داخل افغانستان، تمام پول های آمریکا، ناتو و کشورهایی که کمک کننده افغانستان بود عیف و میل می شد توسط همین گروه جنگ سالار و این گروه جنگ سالارها اعزاب را ساخته بودن، هر کسی یک عزب را به نامی و این زنانی که بر روی سیاست می آمد اینا را این گروه جنگ سالار، همین گروه عزبی می آورد روی قدرت و این زنان در آشیه بود. این زن یک مثل یک سمبول آمده بود روی چوکی شوشته بود، اصلا قدرتی نداشت زن و اصلا چیزی برای گفتن نداشت، تصمیم گیری نمیتونست بکنه، بر محوریت زن نمیتونست حرف بزنه، بر روی حقوق زن نمیتونست حرف بزنه، خودش در حاشیه بود و چیزی رو که دقیقا برش اعزاب میگفت، دکته میکرد، دقیقا همون کار رو باید انجام میدانید چون بالاتر از این صلاحیت نداشت و این را بر چوکی هم آورده بود، یک معامله پشت سر شده بود که مثلا فلانی تو میری بر چنان چوکی برای داده میشه در پارلمان، باید باید اینی کارا اینی کارا اینی کارا رو تو برای اعزاب بکنی و این کارا رو شخصا برای من انجام بده. و این زنانی بودند که در او دوره زیست کرده بودند و زیر سلطه طالبان بودند و می دانستند که طالبان چی را قرار است به روی همجنسایشان بیاره. حتی زنان نتونستن اونجا مخالفت کنند، مخالفتشان اعلان کنند که نه، ما با این تصمیمی که آمریکا یا کشورهای غربی می گیرم ما موافق نیستیم، چرا که کسی که میدان می بازه زن افغان است، چون چیزی را که برای اونها دکته می شد و چیزی را که عذاب برشان می گفت و اونا دقیقا همون کار انجام می دست، مثل یک سمبول. زن واقعی خود افغانستان نبود و این زنان از دل خود جامعه، از بطن جامعه، از زنان در آشیه نامده بود روی قدرت که بیا مثلا درد زن افغانستان رو بگه. زن افغانستان پر از چالش بوده، 20 سال زمان بودجه های زیادی مصارف انگفتی را دولت مصرف کرد روی حقوق زنان، روی خشونت علیه زنان، روی موضوع زنان و جندر، تساوی حقوق زن مرد، اما هیچ راهکار را نداد، هیچ راهکار را. در 20 سال همچنان آمار خشونت بالا رفت در افغانستان، پایین نامد، آمار خودکشی ها که البته خودکشی می گفتن، اکثر زنها را خود مردا به قتل می رسوندن و اکثر قتل ها هم ناموسی بود، بعدن به خاطر که دولت را مثلا پیگیری نکنه، زندان کشانده نشه، محکمه نشه، خودکشی جلوه می دادن.
در افغانستان بودجه های زیاد را ما گفتم که از طرف دولت های غربی آمدن و خود دولت های غربی چیزی را که صدمه بر بدنه افغانستان زد این جوها را خود غربی ها ایجاد کردن. این جوها را ایجاد کردن، پولی را که خود غربی ها داخل افغانستان می آوردن زیادی فیصدی پول توسط خود غربی ها بیرون می شد. چطور؟ کارمندا اکثرا کسانی که در نقش مدیریتی بودن، رئیس بودن، مدیر بودن، خارجی ها بودن و اکثر این پول ها خارجی ها با دستمزد خیلی بالایی می آمدن در افغانستان، با دستمزد پایین کار نمی کردن. خب افغانستان ناامن است، افغانستان چالش های خود را داره و خارجی پا می شود افغانستان، با دادن مثلا معاش زیاد قانع می شدن که بیان مثلا در افغانستان کار کنه که بخش انگفتی از بودجه را قسمی بیرون می کردن از افغانستان. و بخش دیگه متاسفانه و وقتی میگم فساد اداری، فساد اداری چیزی است که دنیای امپریالیسم، دنیای آمریکا بر افغان‌ها یاد داد. ما درست است که افغان‌ها مثلا پیشینه جنگ سالاری داره، پیشینه زد و خورد داره، پیشینه پدر سالاری، مرد سالاری داره، اما شاهد اینقدر فساد فسیش نبودیم. و آمریکایی‌ها کسایی را که حتی فساد هم نمی‌کرد، وادارشان می‌کرد که به در دسته فساد بیاید، چرا که شریکشان شود. این وقت فساد میکرد، هر کاری را که آمریکایی ها میخواست انجام بده در افغانستان بدون چون و چرا انجام میدادن. و اکثر این پول ها توسط خود کسانی که مثلا دولت مدار بودن، یک دولت، شما میدانین قانون هر کشور است، یک دولت خارجی در داخل یک کشور میرد، توبه و قانون باید باشه که مثلا یک فعالیت را انجام بده، یک جواز را باید از طرف همون دولت بگیره، یک شرکتی، یک کمپنی، یک اینجوری بالاخره فعالیت خود بکنه. و دولت در بدل چی بر از اینا جواز میداد؟ در بدل پولی را که مثلا به کارمندهای دولت یک سیشه که مالیه میداد، یک سیشه دیگه شد رشوتهای کلان را خود خارجی ها به دولت مردان افغانستان میدادن که این پول های رقمی حیف و میل میشد، پول های خیلی زیادی. حقدار اون اصلی که زن افغان بود روی خشونت ها باید کار میشد نمیشد. طالبان دقیقاً روزی که طالبان آمدن من شاهد قضیه بودم، چون من یک سال زیر پرچم طالب زندگی کردم، زیر همون حکومت و زیر سلطه همون حکومت. وقتی طالبان تازه به افغانستان آمده بودن اکثر مردم افغانستان خوشحالی می‌کردن، هیچ کس اعتراضی روی طالبان نکردن، خوشحال بودن چرا که یک دولت فاسد فاشیست میره، یک گروهی میاد که مثلا طالبان هم اول که به معلوم بعد و ایدای داده بودن که ما میایم به احکام اسلامی پابند هستیم، ما چنان میکنیم، چنین میکنیم. و اکثر زنها این مناطق دور افتاده هم با طالبان موافقت بود، چون برای طالبان به از هون آمیره گفته بودن که آمریکایی ها، اروپایی ها کفر را آورده بودن داخل افغانستان تطبیق میکردن و ما آمدیم اسلام تطبیق میکنیم. و ما با جامعه افغانستان، جامعه نه تنها که مرد سالار است، پدر سالاری برش حاکم است، ما به یک جامعه که اسلام تون رو ده هست باید مواجه هستیم، اسلام افراطی. و مردم افغانستان شما در میگن در دوردست ها، در مناطق دوردست اکثرا بیسواد هستن و کتاب نمیخوانن، مقاله نمیخوانن، دسترسی به اینترنت ندارن و یک نفر اگه پیشه گوش میگیره که ملا امام است و ملا امام وقتی در سر منبر میره هر چی که میگه مردم میگه خب قرآن رو میفهمه، آیه و حدیث میفهمه، پس همین گبه درسته میگه. و طالبان تنها عربهی که داشتن، اصلهی که داشته بودن خب ملاها بود، طالبان ملاها را، ملاها گروهی از طالبان بود، عضوی از طالبان بود، یا طالبان ملاها را پول میدادن در این مناطق دوردست و اینا تبلیغ میکردن که اینا آمدن جامعه را کفر میکنن، زنان ما را بیجاب میکنن، زنان ما را به فحشا میکشانن، این حرفا. وقتی که من میگم که قانونی که غربی ها آورد مطابق به سنت و زیست تجربه زیستی زن افغان نبود، طالبان آمده مثلا زن افغانستان خیلی حراس داره از اینکه چادر از سرش برداری، زن افغانستان حراس ازی داره که مثلا لباس برهنه باشه، چرا که فکر میکنه دینش به امی به فنا میره. اما هیچ وقت زن افغان حتی در دوردست‌ترین مناطق افغانستان مخالف آموزش نیست و طالبان یگانه چالش را که ایجاد کرد زنان از آموزش باز داشت.
زنان افغانستان در دورترین مناطق مخالف کار دخترشان نیست و مرد افغان حتی در دورترین و مخالف این نیست که مثلا دخترشان دکتر نشه، دخترشان نرس نشه. اتفاقا در دانشگاه های افغانستان، دانشجوهای افغانستان، اکثر دانشجوهای افغانستان، 60% دانشجوهای افغانستان کسان تشکیل میدانن که از روستاها، از کوپایه ها آمده بودن در داخل بزرگ شهرها تحصیل میکردن. ما در یک محیط عد افغانستان به سر میبریم که اول گفتم که بودجه های انگفتم آمده بود، نه تنها در بخش حقوق زنان کار نداشت، در بخش آموزش هم بودجه های انگفتی را دولت اختصاص داده بود در بخش معارف، چون فساد اداری زیاد وجود داشت. این بودجه شاید باید به جایی که مصرف میشد نشد. و در این مناطق حتی ما مکاتب دخترانه نداریم، مکاتب دخترانه نبود. خانواده ها مشوق دخترانشان بودند که دخترها از روستاها، از کوپایه ها در بزرگ شهرها می آمد مدرسه می خوان، مکتب می خوان. و دخترها از کوپایه ها، از روستاهای دوردست در بزرگ شهرها می آمدن دانشگاه می خواندن. دخترها از کوپایه ها، از روستاهای دوردست می آمدن در بزرگ شهرها کار می کردن. هیچ خانواده مخالف کار بازن آموزش زن نبودن و طالبان چالش را که رو ایجاد کردن آموزش زن، کار زن هست. طالبان هی چیز به مردم میگفتن طالبان تغییر کرده، طالبان تغییر کرده، مثل دوره قبل نیست طالبان، طالبان آر تغییر کرده دیگه، اون طالب 20 سال قبل نیست. طالبان آمده مثلا دموکرات تر شده، روشن فکر تر شده، با موضوع زنان روشن تر و بازتر فکر میکنه. این موضوع نیست. وقتی طالبان آمد، نه، طالبان همون طالبان دوره قبل بود، همون برخوردی که دوره قبل با مردم کرده بود دقیقا همون کار دوباره با مردم میکردن و زن افغانستان. خب اینجا دیدیم که دانه دانه حقوق ما را پس زده رایسته، دانه دانه پشت سر هم. و در افغانستان یک جبهه مقاومت ایجاد شد و مردم خوشبین بود که این جبهه مقاومت پیروز میدان میشه، اما جبهه مقاومت شکست خورد از نگاه نظامی، شکست خورد و مردم خودشان دست به کار شدند. و اولین گروهی که در میدان آمد دست به کار شد زنان بود. خب به این اندیشه هم بودن که زنان طالبان کار نداره، با زنان مثلا طالبان مردان سنتی هست و زیاد روی مسائل محرم و نامحرم خیلی زیاد اساس هستن و اینها زنان را کار ندارن. آمدیم در خیابان، چون حقهایی را که از ما گرفته بود روی موضوع اون حقها آمده بودیم، اعتراض میکردیم. وقتی اعتراض کردیم حق ما را میخواستیم، کار بود، تحصیل بود، همه حقوقی از ما گرفته شده بود و میخواستیم، حتی مشارکت سیاسی را که یک زن در چوکی سیاست باید باشه، زن باید در کابینه باشه و در پارلمان باشه، حتی در موضوعات سیاسی کشور باید زنان دخیل باشه، چون نمکنیم پیکر جامعه هستیم. طالبان همه را پس داده بود، ما اینا را میخواستیم و ما اینا را از طالبان نمیخواستیم. از جامعه جهانی که طالبان را آورده بودن و افغانستان را تسلیم او کرده بودن میخواستیم به جامعه جهانی بگیم طالبانی که آورده روی قدرت و افغانستان را تسلیم او کرده این برخورد با ما داره و ظلم بسیار کلانی است که برای یک بدنی یک مملکت زدی، به یک کتله خیلی بزرگی که زنان هست صرف به فراموشی سپردی و طالبان یک نفر داره به حق یک کتله بزرگ میکنن. این را میخواستیم به جامعه جهانی بگیم و این کار ما و این مخالفت های ما در خیابان باعث شده بود که طالبان رسمیت نگیره. یگان جنبه مثبتی را که دستاورد را که ما داریم از اعتراضات همین دستاورد بزرگ ما هست، طالبان نتونست رسمیت بگیره، این اعتراضات زنان بوده. تا دولت هایی که حقوق زنان داد میزنیم و داد میزنیم، دموکراسی در ما، دموکراسی را رعایت میکنیم، حقوق زن در اولویت کاری ما هست. چرا زن افغانستان انسان نیست، زن حساب نمیشه؟ چرا در این موارد مثلا چشم پوشی میکنن؟ و دو سال از اعتراضات زنان میگذره، زنان در طی دو سال اعتراضاتشان سرکوب های شدیدی را از طرف گروه طالبان شده، طالبان زنان را میبره زندانی میکنه و در جامعه جهانی روی میزی که میشینه روی مذاکره و هم سنگر ما دقیقا روبرویش نشسته میگه که زندانی های ما را رها کن، طالبان منکر میایم ما هیچ زنی را ما زندانی نکردیم. طالبان زنان در زندانشان معترضینی که علیه صحبت میکنه به قتل میرسانه، طالبان زنان که معترضین هستن علیه صحبت میکنه اونا را میکشه، به قتل میرسانه، سرکوب میکنه. جامعه جهانی
بیش از 200 نامه به سازمان ملل فرستاده شده و بخش های حقوقی فرستاده شده آزاد رسم زنان و در طی 2 سال 8 مبارزه می کنیم. رسانه های غربی و شرقی را انعکاس می ده ظلم زنان افغانستان، اما انگار که جامعه جهانی سکوت کرده در بخش مورد زنان افغانستان، یا زن افغانستان انسان حساب نمی کنه یا در جمله زن حساب نداره. درست است، مثلا من گفت خشونت های را ذکر کردم، خشونت های بود، دامنش بیشتر شده کمتر، اما یک قانونی در افغانستان بود، یک حکومتی بود. مثلا وقتی زنی کشته می شد یا زنی روش خشونت می شد، ارجاع می کردی به اونجا، می رفتی به قانونی می گفتی که این زن کشته شده، این زن خشونتی صورت گرفته، حداقل اون نفر بازجویی می شد. حالا همون ارگان نیست، همون قانون نیست، مکاتب روی زنان باز بود، زن میتونست تحصیل کنه، دانشگاه باز بود، زن میتونست کار کنه، اما طالبان همه این درها رو بسته و طالبان با آمیان همکاران غربی و آمریکاییش دانسته این کار رو بکنه و غرب عملا طالبان رو حمایت میکنه. هفته 42 میلیون دلار بسته های کمکی آمریکایی ها به طالبان میفرسته. اگر غرب خواست چی هست؟ اگر غربی ها، اروپایی ها، اتحادیه اروپا و آمریکا این کمک های مالی رو برای آمریکایی ها نکنه، آمریکایی ها بودجه مالی نداره، خود حکومت طالبان سقوط میکنه و این نمای مالی هست که طالبان پا بر جا نگاه کرده، سر پای نگاه کرده و ما میخواییم که این نمای مالی را دیگه نکنن، بسته کنن نمای را. و گپ اتحادیه اروپا و آمریکا است که ما به مردم افغانستان، چون مردم افغانستان بحران اقتصادی داره و فقیر هستن، به اونا کمک میکنیم. هیچ پول ها به مردم فقیر و بحران افغانستان نمیرسه، فقط برای عساکر افغانستانه. مردم افغانستان بی‌نهایت در بحران اقتصادی، وضعیت بد اقتصادی قرار داره، فقر، بیکاری در افغانستان بیداد میکنه. ما از جامعه جهانی، از کشورهایی که این پول میفرسته، ما ازشون میخوایم این پول ببندن و سازمان ملل ما ازش میخوایم جلوی این کمک، این عزینه ها را بگیره به عنوان یک ارگان بی‌طرف.